من امیررضا هستم. خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از کانال من امیرکرافت. بچه امروز اومدیم دوباره یه مچ ماینکرافت سوروایوال پلی بدیم دیگه. خونه نسازیم. الانم صدای منو دیگه شنیدین دیگه کانال یوتیوب من. بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. خب بچه اولین کاری که میکنیم داخل ماینکرافت سوروایوال اینه که چوب میکنیم و اینجا هم درخت هست. ایول استیک هم گیر آوردیم. بچه راجع به اسکینم بهم نظر بدید که خوبه بده چیه چجوریه. خب چوب میکنیم. خب حالا مگه اسب دیدم الان اینجا. خب چی کاری خوب. خب بچه لگ شدم یه لحظه. خب یه استیکم میسازیم. من عادت ندارم الان. چرا وای الان من چرا اونو انداختم دور. حیف شد. یعنی اونو درست کردم. امیدوارم که فقط ما داخل جزیره اسپان نکرده باشه. سیب میبودی خوب. حتی گوشنم هم نیست. چه عجب خریم منو. دکمه رو اینجا مثلا بس میکنیم چون نیازش نداره. خدا رو شکر داخل جزیره نیستیم و اون بایوم من الان نمیرم چون از اون بایوم خوشم نمیاد. چوب اوک به نظرم همه چوبا بهتر است. بریم سنگ ماین کنیم. خب بچه باید حتما گوسفندم پیدا کنیم یا ویله بود. چرا من به سنگ نمیرسم. رسیدم. خب رسیدم به سنگ. خب 4 تا چیز شد. یه دونه پیککسشو میسازم. بعد با پیککسش اینا رو ماین میکنم. سنگا یا همون استون ها رو که میخواد بشه الان ماینش میکنم. کابل استون. بچه نورم نداریم الان. نور نیست. یه ذره که ماین کردیم دیگه برمیگردیم بالا. خب بس دیگه یه دونه شمشیر میسازیم. یه دونه تبر میسازیم با یه دونه فرنس. کجایی فرنس؟ آهان اوکی. الانم میرم من این چیزا رو دراب میکنم. پیککس چوبیه رو. پیککس چوبیه رو بذارید دراب کنم. خب اوکی بریم. اوکی چون من سریع یه چند تا 3 تا دونه گوسفند پیدا کنم تخت خودم رو حداقل بتونم بسازم. خونه خیلی مهم نیست. خونه رو حالا میتونم یه موقعی ردیف کنم. اونجا سنگ با چند تا درخت تقریبا غذا مهمه بچه. نگو غذا نداد. 3 تا داد. غذا نداد چیه؟ 3 تا داد. بنازم اونجا بریم. بذارید از خود کار خودمون راحت تر کنیم. خب بچه من یه کاری داشتم رفتم ولی الان برگشتم. من یه قایق درست کنم حداقل تا اونجا برم. ای بابا
این چیزا اوکی نیست. بعد از اینجا قایق پیدا کنم. صبر کنید برم تو آب تا قایق برام باز شه. اوکی. برمیگردم بالا تا یه قایق بسازم. نه. گاو پیدا کردم. آره بیا گوشت خوشمزت رو بده من بینم. بیا اینجا بنازم نکس بی. خب گاو پیدا میشه، گوسفند پیدا نشده هنوز. بنازه. یا خدا. الان خب چرا من قایق رو درست کردم وقتی که میخواستم همینجوری برم؟ یک با شمشیر راحت تر کنده میشه. چند تا الان گوشت داریم؟ 5 تا. خوبه. گوشت گاو زیاد باید پیدا کنیم. من فکر کنم اونجا گاو دیدم. بذارید برم ببینم. بچه یه ویلیج پیدا کنیم عالیه. عالی. گوسفند سیاه. بچه من میتونم با گوسفند سیاه با 2 تا گوسفند سفید یه تخت درست کنم. حالا بهتون میگم چجوری. حالا ادامه ویدیو. اوه لک شدم یه لحظه. او قار. البته قارم نیست، همچنین توش آبه. همچنین چیه؟ یاب. ولی این قاره بهش میخوره خوب باشه. وای چقدر من لگم. بچه وی پی انم روشنه. یه لحظه من خاموشش کنم. لیتس گو بچه ادامه ویدیو. آها. اوه چه قشنگی مردی. آیرون بنازم آیرون بیاد دارم بکشم. نه آیرون میخوام. من آیرون دیدم. من وقتی آیرون ببینم اصلا خرابالم میریزه. بال ندارم ولی پر که داره. با شب داره میشه. 2 تا صدا زامبی میاد. یا خدا. وای من تخت ندارم. تو رو خدا 2 تا گوسفند. 2 تا گوسفند حتی نارنجی و زردم بود. البته گوسفند زرد نداریم. چرا داریم؟ نارنجی هم داریم. من یک گوسفند. وای الان از شب با زامبیا چطوری سپری کنم؟ نور خدا گوسفند. من گوسفند میخوام. دیگه خوک پیدا شد گوسفند پیدا نشد. توف توی زندگی. بچه مثل این که باید شب را 2 تا اسکلت غلط کردم. من اونجا نمیرم. یه ذره چوب میکنم. سلام. بیا سمت من. سمت این اسکلتونا نرم. یا امام علی ترسیدم. خب بریم پایین سری. وای دیگه دارم میترسم. آخ دادم. بچه فعلا نور مهمتره از غذا. بای. غذا چیه بابا؟ غذا رو ولش. من نور میخوام ایزا. خش
فعلا همین جنگل زندگی میکنن تا حداقل صبح شه. الان میتونم ببینم صبح نمیشه دیگه تو این وقت. من سریع یه دونه چیز بردار. بودو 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 بودو. آها خیش نور داریم دیگه. بنازم. ماینکرافت سروایول هم حال میده. کریتیو مثل اون موقع که براتون ویدیو میذاشتم حال نمیده مثل اون موقع. بعدش سریع غذا اوکی کنم. باشه اوکی. من فقط غذا خیلی مهم. امیدوارم که با 2 تا زغال سنگ بشه غذا درست کرد. البته میشه یه چند تایی میشه. بچه خب امیدوارم که از این پارت لذت بخشم خوشتون اومده باشه بچه. تا پارت دوم میبینم. تو پارت دومش هم زود میذارم تا پارت بعدی. اونو کردم. بای بای.